خیلی طراحی کار میکنن، ساعت‌ها تمرین دارن و روزانه طراحی انجام میدن. اما وقتی به طراحیاشون نگاه میکنی یه چیزی کمه. طراحیاشون خیلی تمیزه اما حجم ندارن. دلیلش خیلی ساده است. چون هنوز فرم رو نمیشناسن. مخصوصاً فرم‌های ارگانیک. توی این ویدیو میخوام در مورد فرم‌های ارگانیک صحبت بکنیم و اینکه چه تأثیری روی طراحی و رندر کارهای ما میذاره. وقتی از فرم‌های ارگانیک حرف میزنیم، منظورمون فرم‌هایی هستن که در طبیعت شکل میگیرن، بدون اینکه بر اساس خطوط صاف یا تقارن هندسی باشن، مثل پره پرنده یا برگ خشک شده‌ای که با پیچ خوردگی افتاده روی زمین. این فرم‌ها معمولاً جریان دارن، منحنی هستن و گاهی غیر قابل پیش بینی. حالت یک فلفل، تنه درختی که با زمان پیچ و تاب خورده، یا فرم یک فیگور، همه نمونه‌هایی از فرم‌های ارگانیک هستن. اما برای اینکه بتونیم این فرم‌ها رو طراحی بکنیم، باید اول اونا رو به فرم‌های ساده و قابل فهم تبدیل کنیم. مثلا ساختارهای پایه‌ای که با خطوط راهنما طراحی شدن بهمون کمک میکنن درک کنیم فرم چطور در فضا میچرخه، حجم میسازه و از حالت تخت خارج میشه. ترکیب بین مشاهده دقیق طبیعت و تحلیل فرم‌های ساختاری اساس طراحی ارگانیک رو میسازه. خب اینجا یه بررسی بکنیم ببینیم وقتی از طراحی خوب صحبت میکنیم منظور فقط شباهت به عکس یا زیبایی ظاهری نیست. باید دید پشت اون طراحی چه میزان فهم ساختاری، درک ژست و کنترل فرم وجود داره. توی این تصویر طراحی سمت راست فقط ظاهر بدن رو نشون داده، اما طراحی سمت چپ بدن رو با درک فرم و حجم کشیده. اینجا تفاوت اصلی مشخصه. یکی صرفاً دیده، یکی تحلیل کرده. طراحی ژستی هم دقیقاً همینطوره. بعضی طراحی‌ها صرفاً حرکت رو نشون دادن، اما طراحی قوی‌تر حرکت رو همراه با وزن، کشش و تعادل بدن منتقل می‌کنن. اگر فقط از روی عکس طراحی بکنیم بدون اینکه بفهمیم فرم چطور در فضا میچرخه یا چطور وزن بدن روی زمین پخش میشه، طراحیمون قطعاً سطحی میمونه. طراحی خوب یعنی تسلط روی ساختار، توانایی ساده‌سازی، درک ژست و هدایت چشم بیننده. تو این مقایسه ها میتونید ببینید چه چیزهایی طراحی رو زنده میکنه و چی باعث میشه که خشک بشن یا بیجون به نظر بیان. بیایم به این طراحی دقت کنیم. تقریبا همشون یه اشتباه مشترک دارن. تمرکز زود هنگام روی برخورد با سوژه. خطوط و حالت فیگور کیفیت خودشون رو از دست دادن بدون اینکه بدن رو به عنوان یک ساختار کامل در نظر بگیرن و فرم داشته باشه. مثلا این طراحی نیمتنه از بالا شروع شده ولی هیچ پایه مشخصی برای نشستن نداره. فرم کاملا توی فضا معلقه. یا این یکی بدن با خطوط خشک و کاملا بسته کشیده شده، نه از وزن خبری هست نه از حالت بدن یا دید فرم. زاویه‌ها اشتباهن، فرم پخش نشده و انگار طراحی فقط یک قاب دو بعدیه. تو این تصویر بعدی هنرجو از عکس کپی کرده با دقت خیلی بالا، با رندر و سایه‌زنی و کامل. ولی چون تحلیلی در کار نیست، فرم توی فضا قرار نگرفته. تصویر ظاهراً حرفه‌ایه اما نه حس و نه بیان طراحانه داره. یه جای دیگه پورتره تا جزئی ترین رفلکس چشمم اجرا شده. ولی چون درک ساختاری نداره، طراحی بیشتر یک بازسازی تصویریه، نه یک بیان طراحانه. بعضی از این طراحی هم کامل ناقص رها شدن. یه بخش از بدن یا چهره هست اما فرم کامل نشده و مابقی کاغذم کاملا خالی. این یعنی هنوز نگاه کلی به فضا، به طراحی، به تنش فرم و به ارتباط اعضا در فضا شکل نگرفته. مسئله فقط این نیست که طراحی ناقصه. مسئله اینه که اساس طراحی یعنی دیدن ساختار. بدون اون نه فرم ساخته میشه، نه حرکت در میاد و نه طراحی بیان هنری داره. تصویری که می‌بینید تمرین ساده سازی فرم‌های ارگانیکه. این خطوط شاید در نگاه اول فقط جسچر به نظر برسن، اما هدف اینه که مسیر حرکت رو به حجم تبدیل بکنیم. اینجا دارم چند جسچر سریع میزنم تا جریان کلی حرکت و انرژی رو بتونم پیدا کنم. اما نکته مهم اینه که این جسچرها فقط خط و انرژی خام نیستن، پایه‌ای هستن برای ساختن فرم‌های ارگانیک. فرم‌هایی که شاید در نگاه اول چیز مشخصی نباشن ولی پایه ساختار خیلی از چیزا هستن. ممکنه همین توده‌ای که دارم الان با چند خط ساده میکشم در ادامه تبدیل بشه به یک جسچر فیگور یا
پایه یک پورتره، شاید هم حرکت کلی فرم یک حیوان باشه یا حتی حجم کلی یک نیمتنه مثلا. چیزی که مهمه اینه که این فرم‌ها حالت دارن و مسئله اساسی طراحی ارتباط جسچر با فرم‌های ارگانیکی. تو این تمرین‌ها چیزی که مهمه انتقال انرژیه. برام مهمه بدونم این فرم‌ها از کجا پیچش می‌خورن، کجا تغییر می‌کنن و رپینگ لاین‌هاش رو کجای فرم باید حجم رو نشون بده. خطوطی که طراحی میشه قرار حس حجم رو برسونه، نه فقط دورگیری خطی. خب تا اینجای ویدیو اگه اومدین خیلی خوشحال میشم که چنل رو سابسکرایب بکنید و قسمت زنگوله رو هم بزنید که اگه ویدیوهای جدیدی براتون منتشر کردیم بتونید همون لحظه ببینید. توی قسمت کامنت ها هم هر سوالی که براتون پیش اومده میتونید برام بنویسین که من بتونم به سوالای شما هم جواب بدم. حالا نگاه کنیم به چند اثر کلاسیک. مثلا این طراحی با پاستل از جیوانی فرانچسکو رو اگه دقت بکنید میبینید که چطور با چند تا خط ساده پیچش فرم رو کاملا نشون داده. انرژی در تمام فیگور و جسچر کاملا مشهوده. یا این طراحی از رافائل حالت رو با یک نگاه ساختاری بسته بدون اینکه سایه زنی خاصی انجام بده. فرم رو کاملا توی فضا نشون داده. و این طراحی جسچر از تیسیان، ببین چطور بدون هیچ پرسپکتیو پیچیده‌ای نشون میده که خطهای آزاد فقط مرز شکل را تعریف نمی‌کنند، بلکه با تاکید بر محورهای چرخش و مسیر نیرو پیچش فرم ارگانیک رو در طراحیش به وضوح نشون داده. حالا تو هم این صفحه بردار و یه طراحی امتحان کن. چند تا طراحی بزن که صرفاً جسچر باشن، واقعاً بدون استرس از جزئیات. هدف اینه که بتونی وزن، جریان و فرم رو توی فضا با کمترین خط بتونی منتقل بکنی. همین خطای ساده پایه ساختن حجم واقعیه. طراحی یعنی فرم و فرم یعنی حرکت و این جوهره طراحی. خب متوجه شدیم که فرم‌های ارگانیک چقدر روی طراحی ما تأثیر مستقیمی دارن. و اصولا اگه طراحی فرم‌های خوبی نداشته باشه زیاد نمیتونه برای ما ارزش تأثیری و ارزش فاندامنتالی ایجاد بکنه. توی ویدیوی بعدی قرار بریم سراغ این که چطور این فرم‌ها رو با هم دیگه به صورت ذهنی تمرین بکنیم و چطور این فرم‌های ارگانیک روی کیفیت و تکنیک‌های طراحی ما تأثیر میذارن. توی کامنت‌ها برام بنویس که آیا شما هم تجربه طراحی با فرم‌های ارگانیک رو داشتین و اگه این ویدیو براتون مفید بوده پیشنهاد میدم که حتما ویدیوی بعدی رو ببینید.